کوکوی سیب زمینی غذای ساده اما همیشه پرطرفدار. این بار کوکوی سیب زمینی تو اینجوری درست کن. ساده، سریع و خوشمزه. سلام به کانال آشپزی با زری، خوش اومدین. امروز میخوایم کوکوی سیب زمینیمون رو 2 مدل درست کنیم. برای هر مدل 3 سیب زمینی متوسط داریم و 1 پیاز. 3 تا سیب زمینی هامون رو توی یه قابلمه میذاریم، روش آب میریزیم و میذاریم روی شعله گاز آب پز بشه. خب اون 3 تا سیب زمینیمون رو پوست میزنیم تا رنده کنیم. از کجا همسفر ویدیوی ما هستیم برامون داخل کامنت ها بنویسید. سیب زمینی هامون رو با رنده درشت رنده میکنیم. حالا یه پیاز داریم که با رنده ریز توی همون ظرف سیب زمینی رنده میکنیم. حتما برای سیب زمینی خام از یه پیاز کوچیک استفاده کنید. طعم سیب زمینیتون رو خیلی خوشمزه میکنه و باعث میشه اون بوی خامیش گرفته بشه. یه کاسه و یه الک میاریم و سیب زمینی ها رو میریزیم توش و آبش رو کامل میگیریم. آب سیب زمینی ها و پیازمون رو اینجوری میگیریم. حالا سیب زمینی های رنده شده‌مون رو که آبش هم گرفتیم داخل یه ظرف میریزیم. خب بریم سراغ سیب زمینی های پخته شده‌مون که پوستش رو گرفتیم و آماده کردیم. با رنده ریز رنده میکنیم. دوستان خوشحال میشیم ما رو سابسکرایب کنید و همراهمون باشین. لطفاً با لایکاتون از ما حمایت کنید. حالا هر 2 مدل سیب زمینیمون آماده شد. الان بهشون ادویه میزنیم. داخل 2 تا ظرف ادویه هامون به صورت مساوی برای هر کدوم میزنیم. فلفل سیاه، فلفل قرمز، پودر سیر، زردچوبه و نمک. مقدار ادویه ها رو دقیق داخل دیسکریپشن نوشتم. حالا تخم مرغ بهش اضافه میکنیم. تخم مرغمون رو یه دونه اضافه میکنیم. اگه باز نیاز بود بیشتر میزنیم. خب مخلوطش میکنیم. دوستان شما میتونید از پودر دارچینم داخل این غذا استفاده کنید که سلیقه‌ای هست. احتیاج به یه تخم مرغ دیگه داره تا موادمون اون چیزی بشه که ما میخوایم. بوی سیر چقدر این غذا رو خوشبو میکنه. حتما از پودر سیر استفاده کنید. حالا باز مخلوط میکنیم. آره دقیقاً همون چیزی شد که احتیاج داریم. حتما تخم مرغ به سیب زمینی هاتون یکی اضافه کنید. خب حالا بریم سراغ سرخ کردن کوکوهامون. توی تابه روغن میریزیم و سیب زمینی هامون رو توی روغن میذاریم. اول سیب زمینی پخته شده، حالا یه دونه سیب زمینی خاممون. اینجا باید حوصله به خرج بدی. بذاری آروم آروم پخته بشه. دورش که اینجوری طلایی شد وقتشه برگردونیم.
الان هر دو طرفش پخته. از تابه در میاریم و تمام. عجب کوکویی شده. پیشنهاد میدم حتما امتحانش کنید. من برگردونم کوکوها رو که هر دو طرفش رو ببینید. بریم که بافتشم ببینیم. تکه کنم تا ببینید. این سیب زمینی خاممون. اینم سیب زمینی آبپز شدمون. کدومو دوست داشتین؟ ممنون که همراهمون بودین. لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگ اعلان‌ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. نوش جانتون.